برشون گذشون آدمایی که هدفمون کردن دستشتن با هر رخی میخوان از بغلمون رچن. سلام دوستان، من محمد حسینم و به کانال خودتون ایدراو ما سیگنال خیلی خوش اومدید. امروز پر انرژی میریم سراغ شبکه تون که خیلی هم سر و صدا کرده و آموزش نصب و ریکاوری 12 کلمه تون کیپر رو هم با هم بررسی میکنیم. لطفا ما رو حمایت کنید، با زدن دکمه لایک بهمون انرژی بدید. اگه میخواید مطالب مفید از دستتون نره، کانال خودتون رو سابسکرایب کنید و با نوشتن کامنت نظراتتون رو بگید برای پیشرفت بیشتر هر دوتامون. نظرتون چیه بریم یکم راجع به شبکه تون بیشتر تحقیق کنیم؟ خب بریم تاریخچه‌ش رو چک کنیم. شبکه تون توسط تیم تلگرام ایجاد شده و هدفش ایجاد یک بلاکچین سریع و امنه. همونطور که میدونی تلگرام امن‌ترین سوشیال حال حاضره. ویژگی‌هاشو بخوایم با هم بررسی کنیم: سرعت بالای تراکنش‌ها، هزینه کم تراکنش‌ها، اکوسیستم رو به رشد که خودتون هم دارید میبینید که کلاً سر زبونا افتاده. بخوام به طور خلاصه بگم، تمامی این ربات‌های تلگرامی که روی بستر ارز تون هستن یعنی شبکه اصلی بلاکچین تون. ربات‌های تلگرامی مثل همستر، مثل تپسواب، مثل پیکسل، مثل یس کوین، ربات‌های معروفه که الان همتون دارید میزنید، احتمالاً کسایی که دارید این ویدیو رو میبینید. و من لینک آموزش همستر کامبت و تپسواب رو براتون میذارم و در ویدیو بعدی راجع به پیکسل بیشتر با هم صحبت میکنیم و معرفی میکنیم این پروژه قدرتمندی که بایننس و بای بیت ازش حمایت کردن که دو صرافی گردن کلفت مارکت هستن. خب بریم چارت تان کوین هم چک کنیم که قیمتش $7 و ارزش کل بازار این ارز دیجیتال هم 36 میلیارد دلاره که مبلغ خیلی قابل توجهیه. کیف پول اصلی تلگرام برای ایرانی‌ها تحریمه. حالا سوال پیش میاد برای نگهداری تون و رمز ارزهایی مثل نات کوین و همستر کامبت که قراره لیست بشه، باید از چه ولت یا کیف پولی استفاده کنیم؟ بله، کیف پول تون کیپر. امروز اینجاییم تا با هم بررسی کنیم که چجوری باید تون کیپر رو نصب کنیم و 12 کلمه ریکاوری رو بگیریم. این کار که باید بکنید، باید برید به پلی استور گوشیتون و تو گزینه سرچ تون کیپر رو سرچ کنید. آیکونش رو به خاطر بسپارید. حالا میریم برای دانلود، اینستال رو میزنیم و منتظر میمونیم تا دانلود بشه. خب حالا برنامه رو نصب کنید و منتظر میمونید تا باز بشه. خب حالا وارد تون کیپر میشیم که نیو والت رو میزنیم. رمزتون رو ستاپ کنید. حالا من 1 2 3 4 کردم و دوباره رمزتون رو وارد میکنید. منتظر میمونید تا صفحه بعدی باز شه. میگه نوتیفیکیشنتون رو میخواید روشن کنید که اعلام براتون بیاد، حالا باید فعال کنید یا نه، با عهده خودتونه. وارد تون کیپر شدین، والتتون ساخته شده. بالای صفحه آدرس والتتون رو میتونید کپی کنید. خب حالا سوال پیش میاد که چطور باید 24 کلمه رو بگیریم. میرید به قسمت سیتینگ که بالای صفحه است و بکاپ رو میزنید. دکمه بکاپ رو میزنید و وارد صفحه بعدی میشید. بکاپ مانوئلی رو کلیک میکنید و منتظر میمونید. توجه داشته باشید که بدون این 24 کلمه به هیچ وجه نمیتونید وارد کیف پولتون بشید دوباره. حتما یه جا یادداشتش کنید و در صفحه بعدی برای اطمینان که شما ذخیره کردید 12 کلمه رو، 3 کلمه میخواد که باید بنویسید. اون 3 کلمه رو برید تو بخش سیتینگ و قسمت سکیوریتی اثر انگشتتون رو یعنی یوز بیومتریکس رو فعال کنید. رمزتون رو وارد میکنید و حالا میتونید اثر انگشت بذارید که کسی نتونه به جز خودتون وارد اکانت ولتتون بشه.